سلام و درود، امیدوارم که هر روزتون بهتر از دیروزتون باشه. با یه ویدیو ابگیکی دیگه در خدمتتون هستم و همینطور که میبینید امروز برخلاف جهت همیشگی از فرودگاه امام خمینی تیک آف کردیم. هوای مسیرمون بسیار تمیز و دوست داشتنی و آسمونی صاف که تونستم از پنجره هواپیما این تصاویر رو براتون تهیه کنم و در ادامه با هم دیگه ببینیم تقرب حدود 30-40 ثانیه‌ای به سمت شهر استانبول و البته فرودگاه استانبول. The outside temperature is 26 degrees centigrade. For comfort and safety, please remain seated until your pump has come to a complete stop and the seatbelt signs are switched off. Please open your right compartment because China's luggage might have been shifted around during the flight. As our guests, we hope you enjoyed yourself as much as we enjoyed having you on board and hope to see you the early view check on another Mahana flight. We know you had a choice and we thank you for choosing Mahana. در ادامه برج مراقبت پرواز فرودگاه استانبول رو داریم. یکی از پیشرفته ترین مراکز کنترل ترافیک هوایی تو منطقه است. این برج با دید 360 درجه هدایت صدها پرواز رو در روز به عهده میگیره، از هماهنگی دقیق نشست و برخاست گرفته تا مدیریت ترافیک هوایی تو آسمون شلوغ استانبول. ترکیش ایرلاین یه سری هواپیما داره که لیوریش به صورت خیلی خاص در انتهای فیوسلجش طرح از هلال و ستاره داره که یه سرچ کوچیکی کردم که بدونم داستان اون چیه که اینطوری جواب گرفتم که طبق اعلانات رسمی ترکیش با طرح‌های ویژه‌ای که داره با مناسبت‌های مختلف برای عضویت در استار آلیانس یا حمایت تیم‌های ملی ترکیه این هواپیما رو به این صورت طراحی کرده که شامل لوگوی هلال و ستاره بزرگ در قسمت انتهایی هواپیما هستش. در نوع خودش جالب بود. در ادامه میریم سراغ آخرین خبرها در مورد شرکت هواپیمایی ترکیش که یکی از بزرگترین شرکت‌های هواپیمایی جهان و در صدر خبرهاست. تو هفته‌های اخیر تحولات مهمی پیرامون این غول هواپیمایی ترکیه رخ داده که توجه رسانه‌ها رو به خودش جلب کرده. طبق گزارش دیلی سبا تو تاریخ 5 اوت ترکیش ایرلاینز به عنوان تنها کاندید باقی مانده برای سرمایه‌گذاری در اروپا معرفی شده. این اتفاق پس از انصراف لوفتانزا از ادامه رقابت رخ داده و میتونه موقعیت ترکیش رو تو بازارهای اروپایی بیش از پیش تقویت کنه. همینطور که هواپیمامون داره تاکسی میکنه، هواپیمای ازبکستان ایرویز رو در نمای روبرو داریم. تو سال 2024 بیش از 6 میلیون مسافر رو جابجا کرده که رشدی 20% نسبت به سال قبل رو نشون میده. به منظور پاسخگویی به تقاضای فزاینده این ایرلاین، 2 ایرباس A320 نئو و 2 ایرباس A330-200 رو از طریق اجاره وارد ناوگان هوایی خودش کرده. تو خبر دیگه ای ترکیش ایرلاین بعد از 13 سال وقفه پروازهای خودش رو به شهر حلب سوریه از سر گرفت. طبق گزارش تراول رادار این مسیر ابتدا با 3 پرواز تو هفته آغاز میشه و 19 اوت به 5 پرواز در هفته افزایش پیدا میکنه. در مقابل ULS Airlines کارگو رو داریم، شرکت باربری هوایی ترکیه با دفتر مرکزی تو استانبول با ناوگان 4 هواپیما شامل 3 فروند ایرباس A310-300F و 1 فروند ایرباس A330-300P2F فعالیت میکنه. ایرلاین لوکاست ویز ایر مستقر در بوداپست با بیش از 200 مقصد تو اروپا، خاورمیانه و شمال آفریقا فعاله و ناوگانی شامل بیش از 229 فروند هواپیمای ایرباس A320، A320 نئو، A321 نئو و نخستین A321 XLR رو در اختیار داره. خب در مورد شرکت هواپیمایی ترکیش همه این خبرها مثبت نبودن. اخیراً تو تاریخ 29 ژوئیه 1 فروند بوینگ 777 متعلق به ترکیش ایرلاینز پس از فرود در فرودگاه آنتالیا به دلیل مشاهده دود از چرخ‌ها تخلیه اضطراری کرد. به گزارش AP نیوز همه 247 مسافر و 13 خدمه از طریق سرسره‌های اضطراری هواپیما رو ترک کردند و خوشبختانه هیچ مصدومی گزارش نشد. سومون ایر ایرلاین خصوصی تاجیکستان تو سال 2025 گام بزرگی در مسیر رشد برداشت. این شرکت توافقی با شرکت اماراتی DAE کپیتال منعقد کرد تا 2 فروند بوینگ 737 مکس رو به ناوگان خودش اضافه بکنه. این اولین ورود نسخه مکس به ناوگان سومون ایر و تحویل اون تا اواسط 2026 صورت خواهد
خواهد گرفت. ایستگاه فرودگاه استانبول IGA این تابلوچه بزرگ آسمان اروپا اخیراً دست به شکستن رکوردی تاریخی زد. تو تاریخ 27 جولای 2025 این فرودگاه 272132 مسافر رو در یک روز میزبانی کرد. رکورد جدیدی که رکورد قبلی لندن هیترو رو پشت سر گذاشت و حالا با قطعیت میشه گفت فرودگاه استانبول بیشترین تردد مسافری روزانه در اروپا رو ثبت کرده. حالا که داریم فرود زیبای هواپیمای شرکت هواپیمایی ویز ای رو میبینیم، آخرین خبر در مورد این شرکت برقراری اولین پرواز مستقیم بین فرودگاه گتویک لندن و شهر مدینه در تاریخ اول آگوست آغاز شده. این سرویس روزانه انجام میشه و نقطه عطفی در شبکه بین‌المللی این شرکت هستش. قراره از 10 آگوست 2025 قطر ایرویز پروازهای مستقیم 3 بار در هفته به شهر حلب رو پس از وقفه طولانی برگردونه. از اول سپتامبر هم این پروازها به 4 پرواز در هفته افزایش خواهند یافت. در 3 ماه دوم 2025 ترکیش ایرلاینز درآمد خودش رو به 16 میلیارد دلار رسونده، تقریبا افزایش 6% و تعداد مسافران رو به 8.9 میلیون نفر افزایش 54% رسونده. اما سود عملیاتی کاهش پیدا کرده، به ویژه بار کاهش درآمد داشته و به 9.4% رسیده. با هم ببینیم لحظه ای از فرود زیبای بوینگ 737 ایراکی ایرویز که موفق شدم که شکارش کنم یه جورایی. و این تصاویر رو هم که میبینید از شلوغی و ترافیک فرودگاه بین المللی استانبول هستش. با وجود بسته شدن برخی فضاهای هوایی منطقه‌ای، ایر آستانا موفق به راه اندازی 20 مسیر جدید در نیمه اول سال 2025 شد. ظرفیت پروازی 17.8% و ترافیک مسافری 17.3% رشد داشت و بزرگترین شبکه در بازار مرکزی آسیا رو حفظ کرد. تو 24 ژوئن 2025 ترکیش ایرلاین در جوایز اسکای ترکس 2025 برای دهمین سال متوالی به عنوان بهترین خط هوایی اروپا انتخاب شد. این شرکت همچنین جوایزی در کلاس اقتصادی، خدمات بیزنس و پذیرایی هوایی هم نیز کسب کرد. فرود بوینگ 737 شرکت هواپیمایی کارون تو فرودگاه استانبول. پایگاه خبری لکسیکا نیوز در مراسم جشن 100 سال صنعت هوانوردی مغولستان و 60مین سالگرد ایرلاینز میات مدیر عاملش اعلام کرده که میات سال 2025 با هدف راه اندازی 4 مقصد جدید عملیات ناوگان CRJ 700 رو از 15 ژوئن شروع کرده و قصد داره تعداد پروازها و درآمد رو نسبت به 2024 افزایش بده. ترکیش ایرلاینز با 382 هواپیما پرواز میکنه و ترکیبی از نروبادی و واید بادی شامل ایرباس A350، ایرباس A321 نئو، بوینگ 777 و بوینگ 787 رو مدیریت میکنه. این خبر مال 1 آوریل 2008 که اعلام میکنه ترکیش ایرلاینز بعد از یک فرآیند ادغام 18 ماهه به عنوان 20مین عضو شبکه استار آلیانس به طور رسمی پیوست و تبدیل به 7مین خط هوایی اروپایی این اتحاد شد. و حالا تو سال 2025 ترکیش ایرلاینز با خطوط مهم مثل لوفتانزا، سینگاپور ایرلاینز، یونایتد، ایر کانادا و سایر خطوط عضو قرارداد کدشیر داره که دسترسی گسترده‌تر در شبکه استار آلیانس رو فراهم میکنه. پیشرفت از 2008 تا 2025. خانم آقایان، جهت حفظ ایمنی شما مهمانداران نحوه استفاده از تجهیزات ایمنی این هواپیما را نشان خواهند داد. توجه شما را به نکات ایمنی جلب می‌نماییم. این کمربند ایمنی شماست. کمربند خود را به این صورت بسته، محکم و باز نمایید. لطفاً همکنون نزدیکترین راه خروجی که ممکن است پشت سرتان باشد را شناسایی کنید. اخذ شده است بیرون آورده و از سر بپوشید. سپس بعد دور کمر آن را این گونه بسته و محکم نمایید. توجه داشته باشید جلیقه نجات خود را در هنگام خروج از هواپیما باد کنید. برای باد کردن جلیقه دستگیره‌های قرمز رنگ را به سرعت به طرف پایین بکشید. چنانچه جلیقه باد نشد به این صورت با دمیدن آن را باد نمایید. جلیقه نجات کودکان توسط مهمانداران در اختیارتان قرار خواهد گرفت. Hand devices and flight mode. To remind yourself of the safety aspects of this aircraft, please read the safety briefing card which is in your seat pocket. And if you have any questions, our cabin crew will be happy to help. Thank you.
بر اساس گزارش‌ها ترکیش ایرلاینز قصد داره پروازهای بیوقفه از استانبول به ملبورن، سیدنی و اوکلند رو پس از دریافت A350-1000 خودش آغاز کنه. این مسیرها برای سال 2026 پیش بینی میشن. مداران همکنون کابین هواپیما را جهت آمادگی پرواز چک می‌نمایند. خواهشمندیم برای حفظ ایمنی خود کمربند مخصوص پرواز را ببندید، دسته صندلی را به وضعیت اولیه و پشتی صندلی خود را به حالت عمودی برگردانید. شرکت هواپیمایی ایر آلبانیا برای پاسخ به افزایش تقاضا در تابستان 3 هواپیمای باریک پیکر از شرکت ترکیش ایرلاینز به صورت اجاره‌ای دریافت کرده. ترکیش ایرلاینز مالک 49% از ایر آلبانیا هستش و نقش مهمی در مدیریت ناوگان و عملیات روزانه این ایرلاین ایفا میکنه. شما دارید در تصویر فرود هواپیمای ایرباس شرکت هواپیمای ایران ایرتور رو تو فرودگاه بین‌المللی استانبول از این زاویه زیبا تماشا میکنید و با هم بریم که داشته باشیم تیکاف یا فراز هواپیمای خودمون از باند فرودگاه بین المللی استانبول و طبیعت زیبای اطراف این فرودگاه. Thank you for choosing Mohan. بعد از این هم که رسیدیم به فرودگاه بین المللی امام خمینی تهران، از این ایرباس A330 زیبای شرکت هواپیمایی ایران ایر هما ویدیو گرفتم و بسیار خوشحالم که دقیقاً در زمان حرکت ما تاکسی این هواپیما در نزدیکی ماشین ما قرار داشت و بسیار از زیبایی و هیبت این ایرباس خوشگل لذت بردم. خیلی خوشحالم که با یک ویدیو افگیکی دیگه در کنار من بودید. امیدوارم که تو همه عرصه‌های زندگیتون موفق باشین. خدا نگهدار.